وجود میکروارگانیسم‌ها در آب عامل مهمی هست. سلام. امروز میخوام در رابطه با علل افزایش رطوبت در سالن‌های مرغداری نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. بسیاری از دوستان سوال میپرسند که علت افزایش رطوبت در داخل سالن چی هست، چه منشأی داره، چرا باید افزایش پیدا کنه و چه عامل‌های مدیریتی هست که ما رعایت نمی‌کنیم و رطوبت در سالن بالا میره و هر چقدر رطوبت در سالن بالا بره در واقع مشکلات تنفسی برای طیور ایجاد میشه، بستر خیس میشه و از این طریق ما کاهش تولید خواهیم داشت و مشکلات بسیار عدیدی رو در سالن ما در این واقع خواهیم داشت. اما چه راهکارهایی رو و چه مسائلی باعث میشه که رطوبت در سالن افزایش پیدا کنه، ما اینها رو خدمت دوستان عرض میکنیم. یکی از مهمترین مواردی که در سالن خصوصا در مناطقی که سرد هست و ما رطوبت هم در اونجا داریم، در جایی که رطوبت هست و هوای سرد هم هست، ما مسئله به نام شبنم داریم. این شبنم در دمایی که پایین‌تر باشه ایجاد میشه، روی بستر ایجاد میشه و باعث خیس شدن بستر میشه. حالا چه عواملی باعث ایجاد شدن شبنم میشه از نظر فیزیکی اینها جای بحث نیست و اگر دوستان خواستن سوال بپرسن ما در این زمینه توضیحات لازم رو خواهیم داد. مورد بعدی بحث گرمای بیش از حد سالن هست. وقتی ما بیش از حد سالن را گرم میکنیم طیور مجبور هستند که آب بیشتری بخورند، بیشتر له له کنند، تنفس بیشتری میکنند و این رطوبت در سالن ایجاد میشه. نکته بعدی استفاده از نمک در جیره هست. بعضی از دوستان حساسیت دارن به این که نمک جیره خودشون رو به هر نحو افزایش بدن یا اینکه در بالانس کردن نمک های جیره خودشون مشکل دارن. دوستان ببینید 1 تا 1.5% رو شما 1 کیلو در تن یا 1.5 کیلو در تن دیگه بیشتر سعی نکنید که نمک رو وارد جیره خودتون بکنید، چون خود غذا هم دارای نمک هست. اقلام خوراکی که به طیور میدید اینا هم نمک هایی دارن که میزان نمک های شما رو در جیره افزایش میده. نکته بعدی بالا بردن پروتئین جیره هست. هر چقدر ما پروتئین جیره خودمون رو بالا ببریم در واقع باز طیور مجبور میشن که آب بیشتری رو مصرف کنن و همین طریق ما رطوبت سالنمون باز مجدد افزایش پیدا خواهد کرد. نکته بعدی عناصر موجود در آب هست، یعنی حلال هایی که در آب هستن، عناصری که در آب هستن، اینها اگر بیش از اندازه باشن اون در واقع تعادل الکترولیتی بدن مرغ رو به هم میزنه و این باعث میشه که مشکلاتی رو برای طیور ایجاد کنه و از این طریق آب بدن خودش رو دفع میکنه، مجدد آب میخوره که این تعادل رو برطرف کنه و همین خاطر این مشکلات در سالن ما ایجاد میشه. مشکل بعدی آب گرم هست. دوستان ببینید در مناطق گرم سرد کنید که این مقدار آب خنک‌تری رو شما در اختیار طیور قرار بدید که مشکلات اینسولینی در داخل سالن خودتون نداشته باشید. مورد بعدی بحث تهویه هست. دوستان این برامون خیلی مهمه و اهمیت زیادی داره. در رابطه با تهویه در جلسات بعدی حتما به صورت مشروع توضیحاتی رو خواهیم داد. هر چقدر تهویه ما مناسب تر باشه بهتر باشه، به همین طریق ما دمای سالنمون بهتر میشه، هوای سالن تمیزتر میشه، رطوبت سالنمون خارج میشه و این تهویه از نظر در واقع سلامت طیور برای ما اهمیت زیادی داره. مورد بعدی بحث بیماری ها و اسهال هایی هستند که طیور در حین پرورش اینها رو میگیرن. این رو باید حتما شناسایی بشن و اینها درمان بشن. نکته بعدی در رابطه با طیوری هست که در قفس پرورش داده میشن، حالا چه به صورت گوشتی یا به صورت تخم‌گذار. اینها هم مواردی هستند که باعث میشن که در واقع میزان رطوبت سالنمون بالا بره. نکته بعدی استفاده از پلک در خوراک طیور هست که این هم باعث میشه که آب مصرفی طیور بالا بره. نکته مهم این هست که کف سالن ما یک جوری باشه که رطوبت از کف سالن بالا بزنه. این هم بستگی داره که شما در ساخت سالن مرغداری خودتون چقدر هزینه کرده باشین، آیا اون اصول رو رعایت کردین یا نکردین. ما باید معمولاً
در ساخت سالن‌های خودمون 30 تا 40 سانتی متر از کف سالنمون رو ارتفاعش رو بالا ببریم. بعد عایق بندی مناسبی داشته باشیم که رطوبت به کف سالن نرسه. این هم یکی از عواملی هست که رطوبت سالن رو بالا میبره. وجود میکروارگانیسم‌ها در آب عامل مهمی هست که این باعث میشه که طیور بعد از مصرف این دچار بیماری بشن و شدت آبی که در این مورد میخورن بسیار زیاد هست. این هم از علائمی هست که در واقع رطوبت سالن ما رو بالا میبره. و اما آخرین مورد استفاده از جیره‌های کم انرژی است. ما هر چقدر جیره‌های کم انرژی رو در غذای طیور و خوراک طیور ما این رو لحاظ کنیم، یعنی جیرمون بالانس نباشه، پروتئین بالاتر و انرژی پایینتری رو در نظر بگیریم، حتما میزان مصرف آبمون هم بالا خواهد رفت. اینا مواردی بودن در رابطه با اینکه چقدر ما میزان رطوبتمون در سالن افزایش پیدا میکنه و میتونیم از طریق تهویه، مدیریت، بالانس کردن زیره خودمون و کنترل بیماری ها اینها رو کاهش بدیم تا مشکلات بستر خودمون رو از این طریق حل کنیم. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در زمینه رطوبت بستر سوالاتی داشتید حتما برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.